همه تخمم بعضی دوست بعضی دشمن، گاهی خوب گاهی خون سرد. موندم توی رپ تکی خوندم، با یه بیت میدادم. کار اونقدر بوده پیچیده، کارا میپیچیده تو گوش مردم، مرد یا زن بود. شایدم هر دوش، ولی حاجی درد بود به فکر فرق و درد و نباشیم بهتره، چون همه چی سکسه. ولی جاش یه فکر بکره، جور شده جنسه ولی ناجور جنست. بش میگن آجی دخانی ها، دهن دود میده. خب حاجی داشت تو هم بگو موندودی با این دوپامینا. من دوتا مینا در آوردم به میگم مرغ مینا، به میگن دوز هیپ-هاپ، چون که این راه بوده اشتباه منم حاصل جغرافیام. دفعه اول نوک خودکاویا روی کاغذ ول دادن خونسا میداد. منم وحشی تر از قبل توی زندگی تنها میجنگم. زخممم که تنها ببندم دیگه خودکفام. تنها میرم برمیگردم و فرقم توی رپ اینه میفهمم میلنگن توی کارشون بی‌نقصم بی مقصد، ولی من میرم بی مقصد. چی از پس مقصد منم میرم برمیگردم توی فرهنگ لغت کلمه، یعنی هست اندازش بی سرمه بدون سرفه. البته پخش شده هر جا، یعنی بعد با کارا میدادم فتوا، یعنی صد رکبار کلمه اونی که بس کمه حق داره نخنده. نمیتونی بزنی با افکار غلطت، مغزت فلج که بین من و تو یعنی فهم لایه هدره، یا که فقط فرق باید باشه هی برنده. میبوجم حجت نباشه برند هی، یا که لو زندگی و واسه من پرنده. زندگی انسات فقط اما یه برنده، میدونی قشنگه زندگی بعد مرگم میشم یه پرنده. پرم به پر نپره منم یه دونده، یا که جونده کارمم چرنده. تو این دنیایی که کاری قشنگه دیدی نشدن منم میشم یه جونده. فکم کج و فرهنگم، رپم دستم بست و مغزم خسته. سبکم رپ و گنگم تو رپم، رپ کرد و سرتت گرفتن. هرچند وقتی در هم میکردم رپ و مثل قبلم مجدد نیستن اینو در حدم اصلا.